سلام علیکم، عیدتون مبارک. به قسمت دوم ساخت زین کافی ریسر خوش اومدید. این قسمت آخر، پس برو بریم.
relics of kingdoms past and crowns of ancient. Your voice, it beckons me to go to worlds unexplored, to leave. ممنون که تماشامون کردید. قسمت های بعدی ویدئوی بازسازی موتورسیکلت رو از دست ندید، ویدئوهای خوبیه. امیدوارم که از این ویدئو هم لذت برده باشید و تا ویدئوی دیگه بدرود.